درود خدمت دوستان عزیز. امروز رسیدیم به مرحله کار گذاشتن جعبه مینیاتوری داخل واحد. مرحله به مرحله براتون توضیح میدم. نکات مربوطم در حین ویدیو گرفتن براتون ذکر میکنم. قبل از این که بخوام جعبه مینیاتوری رو کار بذارم یه سری توضیحات بدم. عزیزان، داخل واحدهایی که تعداد سرخطاش زیاده، همیشه جعبه مینیاتوری که تهیه میکنی تعداد فیوزایی که جا میگیره داخلش بیشتر از تعداد سرخطایی باشه که نیاز دارین. به طور مثلا شما اگر 6 تا سرخط دارین توی یه دونه جعبه مینیاتوری، یه جعبه مینیاتوری 12 فیوزه تهیه بکنید. برای چی؟ که داخل اون جعبه مینیاتوری جا داشته باشین برای کار گذاشتن پایه نول یا همون شینه نول و شینه ارت. حالا این ساختمون که ارت نداره، ولی خب جاهایی که داره حتما موقع کار گذاشتن جعبه مینیاتوری در خاطرتون باشه که شما توی جعبه مینیاتوریتون جا برای ارت و نول داشته باشید و مهمه که جا اندازه شینه داشته باشید و اینجوری در نظر نگیرید که سر نولا بخواد به هم دیگه سربندی حالت پیچیدن مثل خیلیا که انجام میدن. اونجوری کار فایده نداره، چون اگر تو اون ساختمون دستگاهی با جریان بالا استفاده بشه مثل کولر گازی، قطعا اون قسمتی که شما نولا رو سربندی کردیم به هم دیگه پیچیده شده از اونجا داغ میشه و باعث میشه که سیما بسوزن و همین که سیما سوخته میشن، قسمت مسی که توی اون سوختگی بوده و حرارت بالا ایجاد شده دیگه اون رسانه‌های قبلی ها نداره، مثل قبل رسانه‌های بالا نداره و ضعیف میشه. باید سیم عوض بشه و دنگ و فنگای خیلی زیادی داره. پس همین که شما موقع جعبه مینیاتوری گذاشتن یه سایز 2 سایز بیشتر در نظر بگیرید واسه جعبه مینیاتوری، این خیلی مشکلات رو حل میکنه. من الان توی این ساختمون یه دونه جعبه مینیاتوری در نظر گرفتم که داخلش هولوش 8 تا فیوز بخوره. به اندازه 3-4 تا فیوزم جا گذاشتم که شینه نولمون جا بشه. شینه ارتم اینجا خبری ازش نیست، ولی اگر شینه ارتم بود باز برای 4 تا فیوز، جای 4 تا فیوز هم شینه ارتو ساپورت میکرد هم شینه نولو. ارتو یه طرف فیوزا میذاشتین، نول هم طرف دیگه فیوزا وسط قرار میگرفتن، سیم بندی شما هم خیلی ترتمیز و قشنگ میشه. خب بریم روی کار براتون یه سری توضیحاتو بدم. قسمت کنده‌کاری دیوارو که موقع قوطی گذاری و لوله گذاری براتون توضیح دادم، اینجا هم همون شیار زدن برای جای فرم جعبه مینیاتوری مثل همون قوطی گذاریه، فقط ابعادش بزرگتره، تعداد شیارهای بیشتری رو میطلبه که شما اینجا میخوایم بزنین. این دیوار چون تیغش خیلی نازک بود، برای همین موقع کندن باعث شد که آجرها کنده بشه، چون عمق جعبه مینیاتوری خیلی بیشتر از برای جای لوله است. ببینید که جای لوله ها آجرها نریخته، ولی برای قسمتی که جای جعبه مینیاتوری بوده، چون نصف آجرها بعد کنده میشد، آجرها ضعیف شدن و ریختن. چون اون ورش هم اتاق خواب هست مشکلی نیست و ما با گچ خیلی راحت میتونیم اینو کار بذاریم. جعبه مینیاتوری که در نظر میگیرید جاشو، جای لوله ها تقریبا میشه گفتش که 80-90% جای خود جعبه مینیاتوریتون باید کنده بشه. ببینید الان این کل جعبه مینیاتوریه و ما تقریبا میشه گفت 90 خورده ای از درصد رو حذف کردیم برای اینکه لوله ها وارد جعبه بشن و فیوز ها این وسط قرار میگیره، شینه نول این طرف و شینه ارت هم این طرف به صورت عمودی. فیوزا هم اینجاست، فازا میاد زیر فیوزا، نول و ارت هم دو طرف جعبه مینیاتوری. وقتی که شما جعبه مینیاتوریتون رو کار گذاشتین، باید تعداد لوله هایی که میخواید کار بذارید واسه سرخطای جعبه مینیاتوریتون رو حساب بکنید. مثلا شما حساب میکنید که چند تا اتاق خواب دارید، اتاق خوابا سرخط میخوان، جاهایی که روشناییشون هم سرخط جدا میذارن، برای هر اتاق خواب باید 2 تا سرخط در نظر بگیرید. اینجا من یه دونه سرخط برای اتاق خواب در نظر گرفتم و روشنایی اتاق خوابم از همون پریزا سرخط میگیره، تغذیه میشه برقش. ولی خب اینجوریه که سرخط اول میره توی پریزا، تمام پریزا رو دور میزنه، 2 تا پریز بیشتر تو اتاق نیست، پریزا رو دور میزنه و از آخرین پریز میره برای کلید. اینجوری سرخط نذارید که سرخط اولتون بره توی کلید بعد بره توی پریزا. همیشه اول توی پریزا باشه بعد برسه به کلید. چرا؟ به خاطر اینکه شما اگر ببرید توی کلید، نولتون ناخواسته اونجا باید به هم سربندیش حالت پیچیدن باشه، ولی داخل پریزها سربندیتون اینجوریه که سیم نول هم زیر سیمگیر پریز قرار میگیره. حتی اگر از سرسیم هم استفاده نکنید که خیلی جاها استفاده نمیشه،
چون سیم میره زیر پریز پیچ خیلی محکم میگیره و جریان کشی خیلی راحت انجام میشه، داغ نمیکنه. برای همین بهتره که اول برید تو پریزا، سرخط تو ببرید تو پریزا. خب ما یه گچ باید بسازیم. اول از همه جعبه مینیاتوری رو کار بذاریم. گچی که میسازید باید دست و دل بازانه باشه، حسابی دورش رو پر بکنید چون جای زیادی داره و باید حسابی محکم بشه که مثلا اینجا هولوش 10 تا لوله میخواد بیاد داخلش، فشار اون 10 تا لوله جعبه رو دوباره نکنه در بیاره. پس یه گچ پرملات زیاد میسازیم که اینو پر کنه. بریم گچمون رو بسازیم. خب وقتی که ما خوایم جعبه رو کار بذاریم، اول باید دیواره ها رو گچ بزنیم دور تا دورش رو، بعد جعبه رو میذاریم، بعد دور جعبه رو پر میکنیم. پس اول باید به دیواره ها گچ بزنیم. من برای کسایی که اولین بارشونه اینا رو میگم، چون شاگرد خودم هم هنوز گچ زدن رو بلد نیست. اینو گچی که میذارید به دیواره ها بکشید. هنوز گچ ما شله. یه خورده گچتون باید صفر باشه که وقتی میزنید دیگه کنده نشه. گچو که زدین، جعبتون رو توی گچ فشار میدین که قشنگ گچ بگیرتش. ارتفاعش از سطح دیوار و قسمت برش نسبت به جایی که برای لولا گذاشتین، اینا رو همون اول رعایت کنید که دیگه بعد از اینکه چسبوندین هی نخواین این ور اون ورش بکنید که اون گچایی که قشنگ اومدی گرفته هی شل نشن. پس همون اول هر کاری که لازمه رو انجام بدید. خب جعبمون رو صفر میکنیم و بعدش میریم سراغ برش لوله ها. عزیزان موقع گچ زدن این دقت رو داشته باشید که گچتون زیاد بیرون نزنه از تابلوتون که بعداً گچ کار رو دچار مشکل بکنید. گچتون از تابلوتون اینجوری بیرون نمونه. جای اینجوری بیرون بود با دستتون تختش کنید که گچ کار بعداً برای گچ کردن دیوار نخواد بیاد یه ساعت گچایی که شما زدین رو بکنه. صاف بودنش خیلی مهمه. خب عزیزان رسیدیم به لوله های زیر تابلو. لوله های زیر تابلو هم دقیقا مثل لوله هایی که توی قوطی ها کار گذاشتیم اینجا هم همونجوری کار میذاریم. زانویی رو میذاریم سر لوله، میذاریم کف، پامون رو میذاریم روش تکون نخوره. به اینجا که رسید تا اینجا در نظر میگیریم، بعدا اضافات رو میبریم. تا اینجا لوله ها رو در نظر میگیریم، اون تعدادی رو که میخوایم و میبریم. خب عزیزان لوله هایی که برش زدین رو به نوبت اینجوری میذارین سر جاشون، زانویی ها هم جهتاشون رو رعایت میکنید. من قبلا ویدیو گذاشتم که اگر خواستیم ببندین، ولی اینجا چون فرصتشو نداشتم این کارو نکردم. نورمون داره میره دیگه نمیتونیم ویدیو بگیریم. خب ولی متاسفانه از همین تایم ویدیو به جای نور صدا رفت و من الان دیگه باید به صورت جداگونه صدا رو ضبط بکنم و بذارم روی ویدیو. خب همینطور که میبینید تمام لوله هایی که برش زده بودیم و مرتب کنار هم دیگه چیدیم. وقتی بالا رو مرتب میکنیم توی پایین ممکنه که اینجوری که میبینید به هم دیگه پیچیده شده باشن. خب اینا رو هم پایین مرتب میکنیم و کنار هم دیگه صاف و مرتب قرار میدیم. خب بعد از اینکه ما این لوله ها رو کنار هم دیگه صاف گذاشتیم، نیاز به وسیله داریم که اینا رو نگه داره. من از این چوبه استفاده میکنم. حالا باید بره گچ بسازه دوستمون. گچ ساخته. الان این چوبه که اینجا گذاشتیم باعث میشه که این لوله ها از اون سطحی که میخوایم بیرونتر نزنن. این چوب الان روی سطح آجرها خوابیده، پس این لوله ها هم دقیقاً زیر سطح آجر قرار میگیره. با توجه به اون گچ و خاکی هم که میاد روش، قطعا روش حداقل 2 سانت گچ و خاک میگیره که اینجوری دیگه ترک نمیخوره. خب قبلا گچ ساختنم بهتون آموزش دادم. گچتون یه حالت خمیری باشه. این چوبو که گذاشتین آروم از روش شروع میکنیم، عین یه ماهیچه روی لوله ها رو پر میکنیم. گچ یه مقدار با فشار باید بزنید، گهگاهی هم یه مقدار ضربه، که از لای لوله ها
گچ بره به اون طرف دیوار بچسبه. ببینید الان من یه مقدار با فشار دارم گچ رو هل میدم از لابلای لوله ها بره به پشت دیوار بچسبه. گچکارم باید موقع کار همین کار رو انجام بده که پشت لوله ها خالی نمونه. یه مقدار بهش زمان میدیم تا این خودشو بگیره. این گچی که اول میزنید خیلی مهمه برای اینکه لوله ها رو نگه داره که شما بتونین بالایی و بالاتری و ماهیچه‌ش رو بکشید. با نهایت دقت و ظرافت چوبو جدا میکنی. این خیلی مهمه. به این نکته ها ببینید قشنگ میزون اینجوری گفتن این هم خیلی مهمه، تاثیر داره. من تو قبلی نگفتم اینو ممکنه خوب چسبیده نشه. روی لوله ها هم تقریبا باید هولوش یه نیم سانتی گچ بگیره. روی دیوارتون هم یه 2-3 سانت بیاد که اینا رو میزون مشتی نگرشون داره. اینجای بعد دیگه زیاد نیازی به چوبه ندارید. اون پایین خیلی مهم بوده این چوبه استفاده بکنید، ولی دیگه تو بالایی ها زیاد نیاز ندارین. اگر میبینید لوله نامرتب میشه چوبه رو بذارید، اگر نمیبینید نذارید. من الان اینجا همراهم نبود، همیشه یه دونه ماله داشتم با خودم. گچی که میخواستم بکشم با ماله میکشتم که کسی بعدم میاد نگاه کنه کیف کنه، ولی اینجا ماله نداشتم، دستمو کردم ماله. اینجوری میکشم روش تمیز و مرتب بشه. خوشگل و توپل. گچتون هم تو استانبولی نسازینا، اینجوری تو سطل بسازین قشنگ. حمل کردنش هم راحته، از دسته میگیرین میبرین این ور اون ور. بعدش هم که اینجوری وقتی هم خشک میشه یه خورده لبای سطل فشار بدین همش کنده میشه و میریزه. ببین اینجوری قشنگ بعد دست بمالین صاف و مرتب بشه. خب عزیزان اینجا اگر میبینید من حرکات لبم با صدا میزون نیست، به خاطر اینکه اینو دارم دوباره میگیرم و اصلا یادم نیستش که اینجا چی گفتم. نکاتی که میخوام بهتون بگم، حتما لولهاتون تمیز روی دیوار باشه، روی هم دیگه به هیچ عنوان نباشه. کسی که بعدم میاد کار شما رو میبینه لذت ببره، نگه که آقا این شلخته است. وقتی به این مرتبیات اهمیت نمیده قطعا به چیزایی هم که مهمه و حیاتیه به اونا هم اهمیت نمیده. پس تمیزی کارتون یه نمره داره واسه اینکه شما بعداً کارتون معرفی بشه به دیگران و بتونید دوباره پروژه‌های جدید بگیرین. اگر هم تمیز کار کردین و یه نفر اومد گفتش که آی نمیدونم اینجاش کجه اونجاش صافه و فلان اینا، اولاغ حالیش نیست، ولش کنید، بهش اهمیت ندین. بالاخره شما هر کاری بکنید یه عده پیدا میشن که بگن آقا این خوب نیست، این بده. ایوای نکته مهمو یادم رفته بود بهتون بگم، سعی کنید لبه گچاتون از قوطیتون بیرونتر نزنه. بعدن گچکار میخواد بیاد اینا رو گچ کنه حتما 100% بهتون فوش میده، میگه که چرا این کارو کردین، چون اون مجبور میشه بکنه. پس سعی کنید که کارتون به دیگران آسیب وارد نکنه، نذاره خسته بشن، اذیت بشن، چون قطعا بهتون فوش میدن. برای جلوگیری از فوش گچ خود را بیرون نزنید. عزیزانی که دوست دارن تبادل نظر کنن با اساتید دیگه، سوالاتشون رو بپرسن، من یه دونه گروه زدم توی تلگرام، شما اونجا میتونید عضو بشید. اگر به موضوعات برقکاری علاقه‌مند هستین بهتره که عضو این گروه بشید. من لینکشو توی قسمت توضیحات ویدیو براتون میذارم که با کلیک کردن روی لینک مستقیم میرید به داخل گروه، اونجا عضو میشید و میتونید از مطالب گروه استفاده بکنید. در ضمن توی تلگرام گروه هستش، کانال نیستش، یعنی یه طرفه نیستش، هم شما میتونید صحبت بکنین هم همین. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و لذت برده باشین. تا ویدیو دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار شما.